در این جهان هیچ چیز بزرگتر از هنر و معظمتر از عمل نیست، زیرا این دو هم بستگی رویا و شعار را دارد و صدا و عکسی صدا را. چو انسان با یک اضطرابی پرسوزه به خود سؤال می دهد که در این جهان لا انتها از بنی بشر چه چیزی باقی می ماند؟ حتما جواب می شنود برا به مثل دم شمشیر از او هنر و فرزند باقی می ماند. هنری به دل و دیدگان غنجیده و فرزندی پیش مردمان پسندیده. یعنی فرزند اگر باشی تو فرزندی پدر شو، فرزندی پدر خوب تو فرزندی هنر شو. ای فرزند، امروز که به شاهراه درخشان زندگی قدم میگذاری، فراموش نساز، در یاد و گوش و خیال بگیر زندگانی پدرت نیست پسر که همه نازی تو را بردارد. زندگانی پسرت خواهد شد، بسرت ناز جهان بگذارد. پدر هم دوست می دارد چو مادر نیک فرزندش، دوام عمری وی باشد زی بس که این جگر بندش. نمی خواهد به دنیای دهد هر خنده او را، نماید جان خود را صدقه یک حرف دلبندش. نوازش کرده او را پرورد با یک جهان امید، بهاری روزگارش بشمرد با یک جهان امید. نمی ماند که پایش کج نهد از راه انسانی، براه نیک اقبالش برد با یک جهان امید.